سلام بکس، چطورید؟ در این ویدیو قراره بریم سراغ تولد خفن 5 سالگی اکسید. بزنید بریم سراغ جزیره. وقتی که شما در ساحل اسپان میشید، تماشاگر این هستید که 3 کاپ کیک در دست دارید و وقتی اینونتوری خود رو باز میکنید، کلاه جشن در سر شماست. 35% در برابر سلاح‌های گرم، 30% در برابر سلاح‌های سرد و 20% در برابر سرما مقاومت داره. نوشته شده موفق باشی، حالشو ببر، نفله نشی. حالا وقتی که در جزیره شما به سمت لوت کردن میرید، بشکه ها، جعبه ها، وقتی جعبه رو باز میکنیم میبینید که بله 2 تا BPXP رو داریم. BPXP که آشناست، خیلی قدیمیه، میدونیم که برای بتل پس استفاده میشه، اما BPXP سبز برای مینی پس تولد هستش که 10 لول داره، 3 اسکین، 20,000 سکه نقره‌ای، 300 سکه و 2 تا استیکر داره، میشه گفت جذاب. یک بخشی رو جوایز رایگان، 3 تا از استیج ها رایگان و 7 استیج دیگر با $10 قابل خریداری هستند. حالا توکن ها رو مصرف میکنیم، جلوتر میگیم که هر کدوم چه ارزشی رو دارند. BPXP ها 3 رده دارن برای مینی پس تولد. BPXP آنکامن که رنگ سبز رو داره، 20 تا ارزش داره برای جلو رفتن در استیج های مینی پس. BPXP ریر همون آبی رنگه 50 تا ارزش داره. BPXP اپیک 100 تا ارزش داره. حالا که کمی خسته شدیم، لوت کردیم، میگیم بذار کاپ کیک رو بخوریم، اما این کاپ کیک پرتاب میشه و پس از برخورد منفجر میشه. این کاپ کیک جون دیوارها، HP دیوارها، پلیرها و هر چیزی رو که فکر بکنید پر خواهد کرد. وقتی که در جزیره کمی میچرخید، به گشت و گذار میپردازید، شاهد آیتم های دکوری قدیمی هستید. پلیرهای کم این رو داشتن، اما الان چرا یه خورده خس شده؟ این به این دلیله که در شاپ بازی اکسید آیتم های قدیمی، یونیک آیتم های مناسبتی برگشتند، همگی مثل مجسمه های سنگی و یخی، مترسک، شمع و درخت کریسمس. و حالا اینا تزیینی هستند، اما شما میتونید با این آیتم های تزیینی یک همچین صحنه های خفن و نوستالژی رو خلق بکنید که یادآور این هستش که یک زمانی اکثرا هچت رید میکردند، اون اسکین اون کاراکتر قدیمی، همه اینها رو یادآور هستش. وقتی که سراغ مانیومنت ها میریم، ساینتیست رو میکشیم، BPXP میده، بشکه BPXP میده، جعبه BPXP. حالا وقتی که در کنار جعبه ها، در کنار همه اینها، چرخدنده های طلایی هم امکان پیدا شدن دارند. بعضیا نمیدونن اینا به چه کاری میان. خب بعد بریم جلوتر تا با هم دیگه بفهمیم. در مانیومنت ها NPC هایی هستن که معامله میکنن. این NPC های تاجر از شما این چرخدنده های طلایی رو دریافت میکنن و در ازای اون یک لوت با ارزش میدن. آیتم نیست، اینها اسکین هستن، اسکین های دائمی که پس از گرفتن اینها با استفاده از چرخدنده های طلایی که عرضه معامله این NPC ها هستش، برای همیشه در اکانت شما خواهد موند. اسکین های انحصاری و رایگان. به شما پیشنهاد میکنم که این اسکین ها رو به هیچ وجه از دست ندید. برای اینکه حالا بخوام نشونتون بدم که این اسکین ها واقعا دائمی هستند، سراغ خرید گاراژ دور میریم. گاراژ دوری که عکس یک پلیره که حزمت فضایی رو پوشیده. وقتی که اینونتوری رو شما باز بکنید، میبینید که بله آیتمش دستمون نیومده. وقتی که برید سراغ کرافت رسپی ها، به سراغ گاراژ دور میریم، به بخش اسکین که در این گوشه قرار گرفته و حالا اسکین اینجاست.
در دستان شما تا ابد یک اسکین انحصاری خفن که در شب حتی میتونه نور بده. وقتی که بیشتر در جزیره میچرخیم بالون ها رو میبینیم. بالون های کوچیک و بزرگ تصویر جدیدی رو گرفتند به مناسبت تولد بازی اکسید. وقتی که ایردراپ رو پیدا بکنیم و ایردراپ رو کال بدیم، ایردراپ به آرامی فرود میاد اما ظاهر جدیدی رو داره. شکل کیک تولد به گفته خود توسعه دهندگان که 5 شمع در اون هستش روی اون قرار گرفته. زمانی که هنوز داریم در مانیومنت ها گشت و گذار میکنیم، در لوکیشن های مختلف امکان دیدن این مجسمه هستیم. پس از شلیک کردن به این مجسمه ها شاهد پارتیکل های کاغذ رنگی هستیم که به اطراف میپاشند. پس از ضربه زدن و نابودی این مجسمه ها شاهد دراپ لوت های ارزشمند هستیم. از اسکرپ و ارزهای ایونت گرفته تا های کوال و حتی شاید گان. وقتی که جشن برپاست بوی جشن هم میاد، اما در اکسید آغشته به خون. در مانیومنت ها استیکرها، گرافیتی های جذاب و گاهی خونین قرار گرفتند برای نمایش دادن جلوه های جشن. حتی بعضی از گرافیتی ها در کنار NPC ها قرار گرفتند. در مانیومنت فکتوری NPC در این قسمت قرار داره و در مانیومنت شهر، مانیومنت لاکیویل، در این قسمت در داخل اتاقک گردونه ما شاهد این NPC هستیم، این NPC تریدر. حالا با همدیگه تک تک اسکین ها رو میخریم تا با همدیگه در ویدیوی بعدی شاهد کوالیتی آنها و بررسیشون باشیم در سری اسکرسی، یعنی بررسی اسکین که ترکیب شد حالا اسکرسی. یک تامنیل، یک پیشنمایش هم از این ویدیوی خفن که 2000 سکه خرج شده پاش داشته باشیم. به نظر شما ارزشش داره، داشته یا نه؟